محمد نعیم مشتاق، تاریخ‌نویس و نقاش در سال 1349 در روستای قرغنتوی ولایت بامیان به دنیا آمده است. او تحصیلات ابتدایی را 4 سال پیش از انقلاب هفتم سور 1357 در مکتب ابتداییه یا مکتب دهاتی قرغنتو آغاز کرد. زمانی که صنف 4 مکتب بود، سیستم اداری و مکاتب به دلیل انقلاب ثور در افغانستان از هم پاشید و او مجبور شد که تعلیمات خود را به صورت غیر رسمی نزد پدرش ادامه دهد. دوران کودکی او در یادگیری زبان فارسی، نوشتن و آموزش غیر رسمی گذشت. پدر آقای مشتاق سواد خصوصی و ملایی داشت، اما تجربیات فرهنگی، تاریخی و نقالی او مشهور بود. پدر او در شاهنامه و حمله‌خوانی دست بالا داشت. نعیم مشتاق نیز تلاش کرد تا جایی که ممکن است نزد پدرش بیاموزد. او در دوران جنگ‌های طولانی مجاهدین در افغانستان در مدرسه و مکاتب غیر رسمی درس خواند. بعد وارد مکتب شد و در سال 1387 از لیسه ذکور ولایت بامیان فارغ گردید. آقای مشتاق در سال 1390 در امتحان سراسری کانکور افغانستان شرکت کرد و در سال 1391 وارد دانشگاه تعلیم و تربیه شد. او در بخش زبان و ادبیات انگلیسی جذب شد و در سال 1395 از دانشگاه بامیان لیسانس گرفت. آقای مشتاق به دلیل محرومیت‌های مردم هزاره به تاریخ علاقه‌مند شد. در ابتدا از پدرش درباره تاریخ شنید و تصمیم گرفت که در تاریخ بیشتر کنکاش و تحقیق کند. پدر او دائم از تاریخ بامیان، هزاره‌ها، تراژدی دوران عبدالرحمن و محرومیت‌های سیستماتیک مردم هزاره قصه می‌کرد. پژوهش در تاریخ و دانستن این علم برای آقای مشتاق بدل به یک وجیبه شد. او از همان دوران نوجوانی شروع به جمع‌آوری تکه‌های تاریخ کرد. سپس به مطالعه کتاب‌های تاریخی رو آورد و با خواندن چند باره کتاب‌های افغانستان در مسیر تاریخ و سراج التواریخ، آتش او برای دانستن تاریخ، تحقیق و نوشتن در این زمینه بیشتر شد و او جزوه‌ها و مطالب گوناگونی نوشت. او مطالب و نوشته‌هایی در باب گزیده‌های زندگی و سرگذشت بزرگان بامیان، دوران عبدالرحمن خان، خوانین شمال و مناطق مرکزی، کشمکش‌های کوچی‌ها با هزاره‌ها نوشته و روی تاریخ هزاره‌ها از دوره غوری‌ها، تیموری‌ها تا دوره نادرشاه افشار کار کرده است. آقای مشتاق در حال حاضر مهاجر و در پاکستان به سر می‌برد. او در حال تحقیق، نوشتن و مشغول هنر نقاشی است. پدرم در حالی که سواد خصوصی داشت، سواد ملایی خصوصی داشت و در این حال تجربیاتی فرهنگی و تاریخدانی و نقالی را هم داشت که به شاهنامه خواندن، املا خواندن و قصه ها و داستان ها مهارت خاصی داشت دیگه. و ما هم کوشش کرد که خط یاد بگیریم. سواد ابتدایی که خودش داشت به ما انتقال داد و بعد طی 14 سال جنگ های بین مجاهدین و دولت کمونیستی و زمان ما فقط کوشش کردیم که در مکاتب خصوصی بخوانیم، در مدرسه بخوانیم و بعضی مکاتب خصوصی که زمستان ها دایر میشد، معمولا یک رسمی، یک رواجی در بین مردم ما بود،
زمستان ها در مساجد کلاس ها برگزار میشد، کلاس های قرآن کریم و درس های به ویژه زبان دری و فارسی، خواندن و نوشتن، خوشنویسی. در قسمت سواد آموزی ما گفته میتونیم که در طول از 14 سال ما کوشش کردیم که از سواد خصوصی یعنی غیر رسمی بهره ببریم. علت علاقمندی ما به تاریخ همی بود که پدرم دائم از تاریخ بامیان و تاریخ هزارها قصه میکرد و از تراژدی های دوره عبدالرحمن و محرومیت های سیستماتیک هزارها. برای خود یک فرضیه دانستم که باید تاریخ هزارها را بنویسم و یا تاریخ هزارها را درست حد المقدور بدانم که این قوم در طول تاریخ چگونه و چطور زندگی کرده و چرا و چگونگی های تاریخ هزارها را من باید بفهمم. پس من زمانی که سواد ابتدایی را در خانه پیدا کردم، از همون زمان من شروع کردم به جمع‌آوری تیکه های از تاریخ و شروع کردم از اول از تاریخ قریه که قریه ما چگونه به وجود آمده و پدران ما کی بوده و چگونه قریه را به وجود آورده و در زمانهای امپراتورایی که در منطقه گذشته، پادشاهایی که در منطقه گذشته و اینا در کجای تاریخ قرار داره، چگونه زندگی کرده و حیات خود چگونه پیش برده. برای اولین بار من کتاب افغانستان در مسیر تاریخ نوشته غلام محمد غبار به طور کامل 2-3 بار خواندم. وقتی که افغانستان در مسیر تاریخ خواندم، من دریافتم که کتاب‌های دیگه، نوشته‌های دیگه بسیار زیاد وجود داره و تاریخ نویس‌های شهیر دیگر هم هست. وقتی که کتاب سراج التواریخ خواندم، من خب برای خود یک وجیبه دانستم که زیادتر به مزایای تاریخی هزارها توجه بکنم، چون وقتی تراژدی هایی که در تاریخ دوره عبدالرحمن وجود داشته و به وقوع پیوسته، هر انسانی را متحول می سازه. سنداتی که به من رسیده از دوره شیبانی ها، هجوم ازبک ها به مناطق مرکزی و شمال هزارستان، که کسایی که در قضایا نقش داره مانند میر الخانی و میر محمد جان بیگ سری لال و سری جنگل و دارو بیگ سیغان و میر پرسه بیگ شیدان، اینا بزرگان او زمان که با شیبانی های ازبک خب مناقشه داشته، جنگ ها کرده و کشمکش های زیادی بین از اینا صورت گرفته. اینا را من تحقیق کردم. یک قطعه از نوشتار من در مورد از این است. و دوم خب دوره عبدالرحمن است. دوره عبدالرحمن، قوانینی که در دوره عبدالرحمن خصوصا در شمال هزارجات، یعنی ولایت بامیان و ولسوالی های یکاولنگ و حواشی
خود ولایت بامیان صورت گرفته. من اینا را خواستم تحقیق بکنم و یک انگیزه دیگه هم داشتم که بسیاری از تاریخ نویسای ما در قسمت شمال هزارستان در دوره عبدالرحمن چیزی ننوشته و یا کمتر نوشته و کمتر پرداخته شده. من خواستم اینا را برجسته بسازم و مستنداتی کوشش بکنم که در تاریخ ارائه بکنم. سیوم خب موضوع کشمکش های کوچی ها با هزاره هست، از دوره نادر الی انقلاب 7 سپتامبر که یک دوره بسیار پرماجرا است. قصه های بسیار زیاد، داستان های بسیار زیاد گفته شده و کشمکش هایی که بین کوچی ها و هزاره ها صورت گرفته و یک بخشی از نوشته هایم ای است. خب بخش چهارم در مورد تاریخ هزاره ها از دوره غوری ها، دوره تیموری ها تا دوره نادرشاه افشار است که به سرنوشت هزاره ها دخل و شریک است تا جایی. فعلا این بخش زیر کار است. توجه به تاریخ یک چیزی ضروری است. اگر انسان به تاریخ خود مراجعه نکنه و ندانه که ما از کجا آمدیم و کی بودیم و چی کسی هستم، پس انسان آدم بی‌هویتی است. آدم بی‌هویت یک زندگی تاریک و نامفهومی را در دنیا سپری میکنه. کسانی که میفهمه از تاریخ گذشته برای آینده آمادگی میگیره و خود را به حیث یک انسان در پهلوی انسان‌های جهان، در پهلوی آدم‌های جهان، مردم جهان احساس غرور و احساس خودی داره. در کنار تاریخ نویسی نقاشی هم میکنم. نقاشی یعنی نقاشی موضوعات تاریخی را. اما موضوعات تاریخی که ما نوشتیم، من خواستم که بسیاری از مقاطع مهمی تاریخی را در قسمت نقاشی به تصویر در بیارم. من از زمان کودکی وقتی در خانه من کتابا را میخواندم. بعضی کتابای قدیمی تصویردار بود. علل خصوص وقتی که من شاهنامه را میخواندم، شما میدونید که در شاهنامه نقاشی های بسیار قدیمی وجود داره که همزمان با نوشتن خطی نسخه های شاهنامه هست. ما او تصویرهای شاهنامه را که میدیدم، باز خیلی علاقه داشتم که من یک زمانی شود که من دیگه تصویری را به قلم خود بکشم و نقاشی بکنم. از همون زمان من کم کم شروع کرده بودم نقاشی را در روی کاغذ و در روی تخته من نقاشی میکشتم. و همچنان دوران مکتب من خیلی خوب رسام بودم و وقتی استاد مرا میگفت بیا نقاشی کو، ما تصویری خود استاد حتی در روی تخته
رسامی میکردم. از همون زمان من کم کم دستم به نقاشی میگشت. از همون زمانی شروع مکتب ما و پیشتر از او وقتی که در خانه بودم هم دیگه در قسمتی از این که من بسیار علاقمند شدم در نقاشی. وقتی ما زمانی آمدم به دیدن پیکرهای بودا، اون زمان که ما وقتی می رفتیم در مو تاقهای بودا را می دیدیم از نزدیک. تاقهای پشت سر بودا کاملا نقاشی شده بود و تصاویر چهره های آدم ها و در حال رقص و پادشاهی که سر چوکی یا سر تخت نشسته بود و پرنده هایی که نقاشیش اونجا بسیار واضح دیده می شد. ما برداشت کردم که نقاشی یک چیزی بسیار مهمی است. علاقمند شدم که باید ما یک روزی شود که من یک برنگ روغنی و تصویرهای مثل تصویرهای تاقهای بودا را بکشم تا ماندگار شود. علاقمند شدم. و در زمانی که ما خیلی خوردم بودیم، اون زمان تقریبا بسیاری از قسمت‌های تاقهای بودا همچنان رنگ‌آمیزی کرده بود و نقاشیش قابل رویت بود. اما در دوران مجاهدین کم از بین رفت و همونطور زیادتر دوران طالبا کاملا از بین رفت. یک انگیزه بسیاری که مرا وادار ساخت، انگیزه پیدا کردم، امی تصاویر تاقهای بودا بود. ما اونجا درک کردم و دانستم که نقاشی یک اثر ماندگار است، یک اثری است که میشه که آدم تاریخ بازگو بکنه و فرهنگ و کلچر منطقه و مردم به تصویر بکشه تا ماندگار شود، تا برجسته شود و قابل رویت برای تمام دنیا و تمام جهان بشه. در سالهای پسین دوره جمهوریت دیدیم که علاقمند هنر نقاشی زیادتر شده و این هنر برای خود قالب رسمی اطلاعات فرهنگ افغانستان جا پیدا کرده. باز ما یک نهاد رسمی ساختیم، به نام مرکز هنرهای تجسمی. و در اون مرکز هنرمندای زیاد عضویت داشت، پیکرساز و نقاش همچنان. باز این نهاد ما تا زمانی که ما بامیان سقوط کرد تا اون زمان مشغول فعالیت بود و فعالیت‌های خوبی هم داشت. و ما بسیاری از تابلوها و نقاشی‌های تاریخی خود در این زمان ما ساختم که موجب شد که دیگه فرهنگ‌های بامیان هم علاقه پیدا کنه و ریاست اطلاعات فرهنگ بامیان ما را تحت پوشش بگیره و نقاشی‌های ما را ثبت و ضبط فرهنگی بکنه.
مثلا در این پهلوان که ما نقاشی کردیم، در اونجا اموکوهای بلندی از او دره را نشان دادیم که حاوی قصه ها و رویدادهای بسیار تاریخی از جمله رویداد غمانگیزی که در اونجا شیرین هزاره، دختری شجاع و مبارز هزاره، در اونجا یک حماسه بسیار بزرگی را خلق کرد که تا هنوز ما و امثال ما و هم نسلای ما و بخصوص زنها و دخترای هزاره که چون او حماسه را به یاد بیاره و همیشه به او حماسه های شیرین افتخار بکنه. ما خب احساساتی حماسه سرا یا مثلا احساساتی قهرمان انگیز یا قهرمان پرور که در ما خلق شد، ما خوش داشتم که صحنه هایی را از او رویداد غمانگیز و شجاعت های شیرین به تصویر در بیارم و نقاشی بکنم. اگرچه امروز خب هوش مصنوعی یا همه چیزی دیجیتالی این چیزها را بسیار با آسانی به تصویر میکشه، اما این احساسات خودم بود که ما چندین بار نقاشی شیرین کشیدیم. در پایین تصویر شما یک لشکری را میبینین، سوارایی را میبینین که یک قلعه را دور میزنه و گرد و خاکش هم معلوم میشه دریای پیش روی است. یک صحنه است، یک صحنه تصوری است که گویا سردار عظیم بیگ، سردار شجاعی که با رویاری با لشکر متجاوز غلام حیدرخان چرخی به مبارزه پرداخت و یک صحنه ای را از زمان و تحرکات جوانمردانه از سردار عظیم بیگ نشان میده و سواری شخصی که اسب در بین دریا زده و خود سردار عظیم بیگ است. وقتی که ما این نقاشی ها را میبینیم با همون درد و رنج و ظلم دوره عبدالرحمن، اینا پیش چشم از ما ذهناً اینا رو تصور می‌کنیم که این یک حالت ما در دوره سر اجداد ما گذشته و مثل چل دختران یا مثل دره پالان یا مثل امثال از یا که صدها مثال ما داریم در این قسمت و خیلی چیزا را ما شاید در تاریخ یا تصور نتونیم که این یک چیزی که استاد میکشه که بازور عملا مینگریم باز تصور می‌کنیم که این یک حالت در سر ما و شما سر ما هزارها بوده در 100 و چند سال پیش که پیشتر استاد درس کرد و به نسل بعدی ما باقی خواهد ماند که اونا بیتونه با تصویر راحت‌تر یا دقیق‌تر یا در ذهن خو چکنه وره انعکاس بده که ما اینیت یک شیرین داشتیم، اینیت یک مشکلاتی دوره عبدالرحمنی داشتیم یا همسال از یا. وقتی داستان‌های تاریخی را ما می‌خوانیم که این تلاقی تمدن‌ها و تمدن‌های غرب و شرق بوده و این موقعیت تاریخی شهری به نام شهر غلغله که حالی هست، این در سابق در او زمان این به نام شهر زر میگفته
این قسمتی از ویرانه های از زیر که آل آدم مورد بازبینی قرار بده دیده میشه که اینجا هم کارکردهای از بودیزم به چشم میخوره و بعد از او هم قسمت های از این معماری اسلامی را نشان میده که دو تمدن بزرگ متلاقی شده در اینجا و دو تمدن بزرگ اینجا کار کرده بوده و محل نشیمنش بوده و واقعا یک جای با شکوهی، یک شهری با شکوهی بوده. به می عقیده هستیم، طرفداری از خشونت نیستیم هیچگاهی. میخواهیم از همین طریق مبارزه صلح طلبانه و انسان دوستی خود پیش ببریم. طبعا اثر بسیار خوب داره. کوشش داریم که نسل های آینده راه درستری را تعقیب بکنه و ما بتانیم که فرهنگ سازی بکنیم برای ملت غریب خود، برای ملت محروم و زجر کشیده خود. فرهنگ‌های از دست رفته خود باز یابیم و فرهنگ سازی بکنیم تا بلندگویی باشیم و صدایی باشیم برای معرفی ملت محروم.